خب دوستان اومدیم به بهترین کارگاه باقلواپزی در تبریز، یعنی یکی دیگه از بهترینان. اینجا هم یکی از همون بهترینای تبریزه که کارگاه باقلواپزی باقلوای ترک رضا. ببینید Telefonunuz xarabdır. Yox, Üç seyircən benim hakkınızın gəldi. İstəyirdim deyəmə, mən hesabınıza bırak, peşinə yol versin, özüm gələnməkdir. Dəyişənimiz yollama. Belki mən özüm Daha malum. Sadəcə mən öyle ağır. Rahat. Bunlar paya. Yox, uygun Aile که دوستان ببینید کارگاهشون پایینه و ورود افراد متفرقه به پایین ممنوعه. Tam dəqiqət olur. İki daha şumarəmiz var, bir daha da mobil var. Mobil yox, mobil tapanmadı. Leyla'nın adını tapanmadı. 319. باقلوای ترک رضا ببینین که من هر وقت سنندج یا تهران میام از اینجا باقلوا میخرم، برای سوغات میبرم. کارگاه باقلواپزیشون پایینه و همین که قیمتاشون واقعا عالی و درجه یک و مناسبه و کیفیت باقلواهاشون هم خیلی خوبه. ببینین اینم قیمتاشونه که قشنگ اینجا زدم به دیوار. اقسام باقلوا رو اینجا دارن، همونجوری که خدمتتون نشون دادم، و انواع سوغات شهر تبریز رو از نوقا بگیرین تا حلوای سنتی. و دوستان عزیز، من یه مقداری کسالت پیدا کردم، انقدر که این مدت خب در رفت و آمد بودم و هی رفتم و اومدم بازار، از شلوغی ازدحام بازار یه مقداری گلو در گرفتم. اینه که صدام الان یکم گرفته، خلاصه ببخشید. که الان هم من اومدم اینجا باقلوا خریدم برای سنندج که انشالله
شب میخوایم بریم و ویدیوهای سنندج رو حتما تماشا کنین دیگه.